روزتون بخیر. امروز میخوایم یه شبیه سازی دیگه بکنیم، نور خورشید رو افزایش بدیم و تاثیرش رو روی زمین ببینیم. تو حالت عادی پارامترهای زمین رو بخوام من رو گراف ببینم، ببینیم دمای حالا متوسط و تلرانس دما بین 17 تا منفی 66 اینجا نشون داده و فشار اتمسفر حدود 1، عمق اقیانوس‌ها کمتر از 9 کیلومتر، حالا حدود 9 کیلومتر و قطره یخمون هم حدود 3 کیلومتر. من میرم میزان نور خورشید رو تغییر میدم و ببینیم چه اتفاقی میفته رو زمین. خب تو حالت معمولی این لومینوسیتی که گذاشته برای خورشید به اندازه 1 واحد خود خورشید گذاشته. من اول اینو 2 برابر میکنم و ببینم چه اتفاقی روی زمین میفته با افزایش تشعشع خورشید. در واقع نور خورشید که باعث انتقال گرماش هم داره میشه الان 2 برابر شده. خب میزنیم یه مقدار زمان بگذره. سطح زمین رو من دارم میبینم اینجا. دمای زمین میبینیم کم کم داره میره بالا، یعنی دمایی که حدودش 7 درجه بود به 14-15 درجه داره میرسه. این سمت هم میبینیم که دمای زمین داره کم کم افزایش پیدا میکنه. من با سرعت شبیه سازی رو بیشتر میکنم ببینیم تا کجا میره. خب میبینیم که دما رفت بالا، دمای متوسط حدود 27 درجه 30 درجه و تا ماکسیموم 97 درجه 8 درجه رفت بالا. ببینیم وضعیت حیات رو زمین چه شکله. اینجا ما میتونیم ببینیم قابلیت حیات. خب از هولوش 92% به 41% رسید، یعنی نصف ساکنین زمین از دست رفتن. توی بلند مدت دمای متوسط زمین به 80 درجه رسیده، حالا شاید بیشتر هم بشه. میبینیم همینجوری داره افزایش پیدا میکنه، 100 درجه رو رد کرد. خب حالا من میرم بازم نور خورشید رو بیشتر میکنم، این مثلا تا 147 درجه اومده. برم نور خورشید، تابش خورشید رو بیشتر کنم. میایم اینجا و این رو من 8 برابر میکنم، تابش 8 برابری خورشید. ببینیم حالا چه اتفاقی میفته رو سطح زمین. اصلا وضعیت زمین کامل تغییر میکنه. من یه ذره سرعتم بیشتر میکنم. میبینیم دمای زمین داره همینجوری افزایش پیدا میکنه و این وضعیت سطح زمینه. این بالا میبینیم دما تا 300 درجه داره همینجوری افزایش پیدا میکنه و این سمت هم همین گراف رو میبینیم. فشار اتمسفر میبینیم خیلی زیاد شد و عمق اقیانوس‌ها به شدت داره کاهش پیدا میکنه و یخ‌های رو زمین هم که دیگه از بین رفته. خب توی بلند مدت ببینیم چه اتفاقی میفته. خب دما رفت تا 430 درجه رفت بالا. عملا دیگه حیات رو زمین از بین برد. حالا باز من این رو بازم میرم بیشترش میکنم ببینیم به کجا خواهد رسید این تابش خورشید، این وضعیت فعلی خورشید که میبینیم به شدت پرنورتر شده. من میام دستمون باز شبیه ساز 800 برابر کردم تابش خورشید و حالا ببینیم چه بلایی سر زمین میاد. مثلا زمین رو ببینید کاملا سرخ شده، دمای متوسط تا 1200 درجه رفته بالا و این وضعیت زمینه. این سمت هم میبینیم آبها دیگه تقریبا دارن تبخیر میشن، فشار اتمسفر خیلی بالا و این جهنم داغ که میبینید وضعیت زمینه.
تا 2000 درجه افزایش پیدا کرده. من بازم سرعت شبیه سازی رو بالا میبرم، ببینیم تا چقدر دمای زمین میره بالا. خب اینجا ما اولوش 1600 1700 درجه دمای زمینه. ما همینجا میتونیم ببینیم که با این وضعیت جدید خورشید مناطق قابل سکونت اطراف خورشید کجا هستن. تو این شبیه ساز میتونیم ببینیم. من کافی برم روی خورشید و اینجا تو ویو بزنم کجا قابل سکونته و میبینید منطقه قابل سکونت اطراف خورشید اینجا بعد از اورانوسه، یعنی مثلا اطراف پلوتو. الان برم رو پلوتو، دمای پلوتو مثلا 9 درجه است تقریبا، یعنی دیگه تا حتی اورانوس هم میبینیم دمای خیلی بالایی داره، برای سکونت مناسب نیست. خب برگردیم سر خورشیدمون. من باز هم این رو بیشتر میکنم. دمای سطح خود خورشید هم میبینید تا 30,000 درجه بالا رفته. حالا من این شدت تابش خورشید رو 80,000 برابر کردم. ببینیم حالا چه اتفاقی میفته. میبینیم اینجا داره یه اتفاقی میفته، یعنی اینا یه سری از سنگ ها و سیارات احتمالاً منهدم دارن میشن. همینطور عطارد، ونوس، شاید حتی گام بعدی زمین باشه. من شبیه سازی رو کند میکنم ببینیم به تدریج چه بلایی سر زمین میاد. خب اینور ما دمای زمین رو داریم که باز داره بالا میره و اینم وضعیت زمینه. خب عطارد تقریبا داره نابود میشه، همینطور ونوس. زمین هم داره ظاهرا جرم از دست میده. میبینید اینا گازهایی که از سطح زمین داره خارج میشه و حالا یا اتمسفر زمینه یا مایعات سطح زمینه. خب یه ذره من سریعتر کنم شبیه سازی رو ببینم به کجا میرسیم. دمای سطح زمین میبینید به چه شکلی افزایش پیدا کرده تا 5500 درجه. شبیه سازی رو سریعتر میکنم و میبینید تو همین رنج ماکسیموم رو 5600 درجه داره حرکت میکنه و نوسان میکنه. این هم چهره زمینه بعد از این تغییرات و حرارتی که در سطحش داره حرکت میکنه. خب اینجا عطارد نابود شد. عطارد که نابود شد بر سر شدت گرما، ولی ونوس هنوز هست. پس ما میتونیم باز هم بریم رو خورشید و میبینید دمای سطح خورشید هم تا 97,000 درجه بالا رفته و اینجا ببینیم با این وضعیت جدید الان 8 میلیون برابر تابش خورشید بیشتر شده. دمای سطح خورشید تا 103,000 درجه بالا رفته و این ور هم زمین رو داریم میبینیم. وضعیت زمینه که تا 19,000 درجه بالا رفته. من یه ذره شبیه سازی رو سریعتر میکنم. خب دمای زمین، خب زمین اینور داره جرم از دست میده، دماش هم داره میره به سرعت بالا، احتمال داره متلاشی بشه. همینطور که زهره رو اینجا میبینیم داره جرم از دست میده. ببینیم زمین تا کجا پیش میره. سرعت رو من یه ذره بیشتر میکنم. دمای زمین تا نزدیک 10,000 درجه رفت بالا و نابود شد. زمین نابود شد. احتمالاً همین بلا هم سر زهره داره میاد. زهره هم نابود شد. هیچ. با این وضعیت ما الان دمای مشتری رو بخوایم، مارس هم که یا مریخمون هم که نابود شده، مشتری تا 5000 درجه افزایش دما داشته. ببینیم این تا کجا میتونیم پیش بریم که مشتری رو هم نابود کنیم. آیا بازم کشش این رو داره؟ دمای سطح خورشید با این وضعیت به 972,000 درجه کلوین. حالا
سانتیگرادش هم یه همچین عددی میشه و میبینیم اینجا دیگه اثری از مشتری و زحل هم نمیبینیم. اولین سیاره‌ای که داریم میبینیم اورانوسه. خب پس نمیشه خیلی با تشعشع خورشید، میزان تابش خورشید هم شوخی کرد و زد همه سیاراتمون رو داغون کرد. خب ممنونم این ویدیو رو دیدید. خسته نباشید تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.